خانم ها آقایان، رفقای آپاراتچی سلام. این 13 برنامه آپاراتچیه و آغاز فصل دوم این برنامه. به همین دلیل و به همین مناسبت ما یک کمی رنگ و رو و شکل و شمایل استودیومون هم تغییر کرده. البته تازه به این استودیو آمدیم و آرام آرام این استودیو داره هی قوام پیدا میکنه و شکل میگیره و جا میفته و تو برنامه های آینده حتما از ظرفیت های این استودیومون بیشتر و درستتر استفاده خواهیم کرد. اما این اولین گفتگوی ما در فصل جدید با یکی از خوشمحضرترین و خوشمصاحبتترین کارگردان هایی که من میشناسم در سینمای کشورم و یکی از قدیمی ترین های با تجربه، با مجموعه آثاری که من نباید برای شما که اهل سینما هستین و تقریب فعالیت ها و اتفاقات سینمای کشورمون من نباید معرفی بکنم، یک نامی که برای خودش برنده و به دنبال خودش مجموعه این آنچه من قرار است بگویم رو حمل میکنه و میاره و شما میشناسید. جناب سیروس خان الوند کنار ما هم و افتخار دادن امروز با ما هم نشینن و در مجموعه گرفتاری هایی که این روزا دارن داور جشن خانه سینما هستن. برای این داور ها غروبا جمع میشن، اونجا فیلم میبینن و نظراتشون رو آماده میکنن که دیگه جشن فکر کنم در 12 روز دیگه که برگزار میشه باید این خروجی داوران مفصل و متعدد خانه سینما بیرون اومده باشه. فکر کنید توی این گیرو گرفتاری ها بالاخره یه فرصتی پیش آمد و باز شد و ما امروز خدمت شده هستیم. خواهش میکنم. خیلی مخصوصی. ممنونم که اومدی. خیلی ممنونم. عرض سلام دارم برای همه بینندگان عزیزتون. حتما استقبال خوبی خواهد شد چون خودتو رو هر وقت هر برنامه دیدم خودتو یه برندی برای من. برنامه جذابی داشته، اشرافی که تو به سینما داری، دوستی که با عوامل سینما داری، اینا میتونه همه کمک بکنه به اینکه مخاطب تو یه برنامه درست و واقعی و حقیقی از وضعیت سینما ایران به دست بیاری که خوشبختانه به خود در سال جدید روی خوشی مردم به سینما نشون دادن و فروش فیلم ها بالاست برای فیلم فروشنده که حالا قصد تبلیغ ندارم اون فیلم برزه کافی مواردی داره که تکیه بهش ایجاد تبلیغات بکنه. 6:30 سانس گذاشتن، 6:30 و همه بلیط‌ها هم قبلا خریداری شد. این نکته ایه که اگه بهش دقت کنیم و بهش کافیم که 6:30 تماشاچی میتونه داشته باشه فیلم ایرانی، یعنی یه فیلم ببینیم بریم سر کاره. آره، یه پتانسیل بلغوست دیگه. اگر بالفعل نمیشه ما بلد نیستیم، ما هممون، من مسئول، من فیلمساز، من صاحب رسانه، من مجری، من تهیه کننده برنامه تلویزیونی، هممون که بگیم آقا این جامعه این پتانسیل رو داره. تو آمار فیلم دیدن تو ایران خیلی پایینه، خیلی پایینه نسبت به ذوق و شوقی که ما میبینیم در مردم. ما اصلا نسبت به مقوله هنر وجود داره. کمتر ایرانی هست که دو خط شعر حفظ نباشه از یک شاعر خوب. همچنین شما ممکنه مثلا خیلی از کشورهای اروپایی هم نبینی. مثلا تو انگلیس ممکنه به یه جواب بگی دو خط از شکسپیر ندونه، ولی به یه نفر بگی دو خط از حافظ بگو بالاخره یه چیزی میگه. خب این یه پتانسیله که ما درست ازش تو این سالها به گونه ما استفاده نکردیم. حالا وارد صحبت بشیم اگر نکته‌ای در این زمینه بود اشاره می‌کنم. فقط این نکته بگم این 13 برنامه‌تونه؟ بله. خب نحسیش نگیره ما رو. نه، ما یه 12 تا فصل اولمون بستیم چون هفته یه گفتگوی ویژه داشتیم. فصل اولمون 3 اولمون رو با 12 تا گفتگو بستیم و این شروع فصل دومه دیگه. نه، آغاز نمیتونه نحس باشه. حالا به هر حال من زیاد به این چیزها معتقد نیستم و به هر حال من خودم عدد من میدونی چیه آقا جواد؟ عدد من 11 است. من 11 بهمن ماه سال 29 به دنیا آمدم.
یعنی یازدهمین ماه سالی که دونو رو هم جمع کنی میشه یازده. درست؟ یازدهمین فیلمی که ساختم فیلم یک بار برای همیشه است که سیمرغ بلورین بهترین کارگردان میگرفت. حالا بریم خیلی یازده به تعبیر. ما از این یازده خوبا داریم. در خدمت هم جواب شد. اختیار داریم. خدمت از ماست. اتفاقا وقتی داشتیم میگفتیم که این سال جدید سال نکویی بوده برای سینمای ما و حال سینما خوب بوده و حال مردم با سینما خوب بوده و اومدن فیلم دیدن. می‌خواستم از همینجا شروع کنم. یه خط کلی برای گفتگو با شما تو ذهنم هست که بهش سر فرصت می‌پردازم. و اون تحولاتیه که تو موج‌های مختلفی که در سینما وجود داره تو این چند سال اخیر بخواد هم چند سال اخیر رو بدم نمیاد که باهاتون یه گپی راجبش بزنیم و با نشانه‌هایی که اون نشانه‌ها تو جشنواره فیلم پارسال شاخص‌تر هم دیده شد به چشم اومد و حالا دیگه فیلماش آروم آروم اکران داره میشه و خیلی دارن در اگه تو جشنواره فیلم ندیدن الان دارن در جریان این تغییرات اتفاق میفته. شما وقت کسی هستین که این جریان حالی به حال دیگر شدن سینما، شیوه های نو، ژانرهای نوعی رو که تجربه، حالا اسمش ژانر نذاریم ولی ساختارهای نوعی که کارگردان هایی تجربه میکنن و یه موج و جریان جدید رو تو سینما ایجاد میکنه، در دوره قبلش و در فصلهای قبلش هم شاهد بودیم. شما نیم قرن سینمای ایران رو حرفه‌ای و متمرکز فعالیت کردید، برای همین چون عمر سینما خیلی زود شروع کردم من و چون عمر سینما اساسا عمر طولانی نیست، خیلی مهمه که نفر 50 سالشو باش همراه بوده. برای همین من میدونم شما شاهد جریان موج نوئی که در پیش از انقلاب هم تو ایران بود، هم شاهدش بودید هم فعال بودید تو اون جریان اواخر دهه 40. ببین جواد جان، هر اتفاقی تو سینمای یک مملکت اتفاقی که باعث رونق کیفی و محتوایی اون سینما میشه، اگر در بدنه اون سینما این اتفاق بیفته منجر به اون نکته مهم میشه، نه در سینمای جنبی اون کشور. مثلا دو تا مثال برات بزنم. ما یک نئورئالیسم داریم توی ایتالیا، سینمای بعد از جنگ که باعث شد سینمای ایتالیا خیلی متحول بشه، دلسیکا توش در بیاد، فلینی، روسلینی و میدونن هم. این اتفاق تو سینمای حرفه‌ای افتاد، نه سینمای جشنواره یا جنبیش. همینو توی اواخر دهه 50 میلادی و 60 تو فرانسه داریم به نام موج نو فرانسه. موج نو فرانسه یعنی اون سردمداراشون که فرانسا تروفوه، کلود شابروله، ژاک ریوته، گوداره. این اتفاق باز تو سینمای حرفه‌ایش افتاد. بازیگر فیلمای موج نوئی فرانسه آلن دلون و ژان پل بلموندو بودن، همونایی که رجی. توی ایران چی؟ تو ایران ما مثلا خشت آینه رو داریم سالها قبل از پیدایش موج نو، آی گلستان ساخت. درست؟ بله. کارهای آقای فرخ غفاری رو داریم، ولی منجر به جریانی نمیشود چون این اتفاقات تو سینمای حرفه‌ای نیفتاد، تو سینمای جنبی، تو اون بخش جنبی سینمای حرفه‌ای. ولی قیصر توی بدنه سینمای حرفه‌ای اتفاق افتاد. ورود شادروان، علی حاتمی، کیمیایی، تقوایی، بیزایی، فیلمسازهای برجست و بزرگ ما که نسل قبل از من هستن، اینا تو بدنه سینما با عوامل حرفه‌ای سینما کار کردن و منجر به پیدایش موج نو در سینما ایران شد اواخر دهه 40. نکته‌ای که الان میگی خوشبختانه در بدنه حرفه‌ای سینما داره این اتفاق میفته. یعنی مثلا جوونی مثل سعید روستایی که شاگرد خود من بود توی دانشگاه سوره سینما میخوند، البته خب خیلی شاگرده دیگه هم داشتن، اونا بعد یک روز نساختن این سال. یعنی به صرف شاگرد من بودن نمیخوام بگم، خب من اصلا یاد دارم تو کلاس چقدر جوون تیزهوش و سوالایی که میکرد، یاد داشتایی که میکرد، خیلی من خیلی بهش توجه داشتم که این بچه نهایت استفاده از این یک دو ساعت کلاس میبره. بعد فیلم های کوتاهی ساخت و
اومد فیلم ابد یک روز ساخت. ابد یک روز توی هر قضاوتی توی این دو ساله برگزیده شد، یا فیلمنامه‌اش، یا بازیگراش، یا کارگردان، یا صحنه‌آرایی، یا چهره پردازی. الان هم بالاترین کاندیداها تو جشن خانه سینما همین فیلم بازم. هم کاندید کارگردانی، هم کاندید فیلمنامه است، هم کاندید بهترین فیلمه، هم کاندید دو سه تا بازیگره، هم کاندید چهره پردازی، هم کاندید صحنه آراییه و فیلم های دیگه ای که از فیلم سازن دیگه همه تو بدنه سینما داره اتفاق میفته. بعضی هاشون حالا تو گروه هنر تجربه اکران میشه، ولی هنر تجربه هم جدا از سینما حرفه‌ای نیست. این اتفاق یه جورایی همراه شد با دیجیتالیزم، با اومدن دیجیتال، دوربین دیجیتال و فرمت‌های دیجیتالی و نگاتیو رفت کنار. با دوربین دیجیتال کار کردن ساده‌تر از نگاتیو. دوربین‌های سبکی که هر جایی میشه گوشی گذاش تو ماشین بالای داشبورد، کلی پلان بگیری که اصلا با اون دوربین‌ها، با بی ال و حتی توسی‌های موقع ما این کارو نمی‌تونیم بکنیم. نهایت با یه کارمان تیگه وست کنیم به ماشین مثلا 20-30 سانت به شیشه نزدیک بشی. حالا تو میتونی بری لای فرمون دوربینه بذاری جلوی مثلا اون عقربه‌ای که داره بنزین و سرعت رو نشون میده، دوربینه بذاری کلوز شات، اکستریم کلوز شات راننده، چشماشو بگیر در حال رانندگی. خب یه خواصی داره، یه معایبی هم داره. تقریبا میزانسن تعطیل شده تو این فیلم ها. هر جا بازیگر میره دوربین دنبالش میره، یه جایی میطلبه، یه جایی اصلا موضوع اینه که آدمی وارد خونه میشه تو دنبالش بری، لباس چه در میره، میری یخچال با میکنه، ایسکی میخوره فلان، وقتی تو قطع نمی کنی میری، خود به خود یک ساسپنسی داره به وجود میاد، یک تعلیقی داره به وجود میاد. اولین چیز اینه که انگار یه نفر تو خونه هست یا یک جنازه تو خونه هست، یعنی بهش نرسید، اصلا تو اتاق اونوری ممکنه همسرش کشته شده باشه. این با کات در نمیاد، با اینکه تعقیب کنی، یعنی اومد یخچال باز کرد یا آب خورد راه افتاد، حالا تو پشتش باش بری. این ساسپنس به وجود میاد. اساسا وقتی پلان رو کات نمی کنی، زمینه میدی که تماشا چی فکر کنه، مواجه بشه با اتفاق. هر کاتی نقطه سر صد دو مرتبه برمیگرده از اول. اون یقه ای که گرفتی وقتی کات میدی انگار یقه تماشا چی ول کردی، ولی وقتی کات نمیدی یقه تماشا چی دستته. این اصلا هیچگاه آموزش میده. میدونی استاد تعلیق اونه دیگه، ایجاد ساسپنس و تعلیق تو سینما هنوز ما رو دست هیچگاه نداریم و شیوه فیلمسازیش هنوز بود. تروفو اینا میگن که اصلا این جمله تروفوه، میگه که کارگردان های سینما دو دستن، یکی اون عده‌ای که تحت تاثیر هیچگاه کن، یکی اون عده‌ای که هنوز تحت تاثیر قرار نگرفتن. اونه میگیرن ولی فعلا نشده. خب توی سینمای ما، توی فیلمای جوان ها، من خیلی وقتا میبینم که میزانسنی وجود نداره، همینجوری همه میرن دوربین هم دنبالشو میکنه و به طب دکوپاژی وجود نداره به اون صورت. یه وقت هست تو وارد یک خونه میشی تو سناریو، این خونه فکر کن مثلا مولوی و نمیدونم راه اون براست. به طب یه خونه ایه که وقتی وارد میشی اول وارد هشتی میشی، بعد از هشتی وارد حیات میشی. چرا اول وارد هشتی میشی؟ دلیل داره که این معماری اول وارد هشتی میشی. وقتی وارد هشتی میشی دیافراگم چشتو باز همینجا تاریک، تا جایی که میشه باید دیافت باز باشه که یه دوزار نوری به هر حال دیده شه که مشخص بشه. به محض که پرده رو کنار میزنی میری تو حیاط، میرسی به دیافت 32. برای چند ثانیه هیچ جا رو نمیبینی. اون چند ثانیه فرصتی که اگر خانمی حجاب نداشته باشه بوده بره رو سری سرش کنه یا بره تو اتاق. به این دلیل تو وارد هشتی میشی که وقتی وارد حیاط شدی چیزی نبینی که اگر خانمی روسری نداره، حجاب نداره، فرصت داشته باشه که حجاب پیدا کنه. به این دلیل هشتی در خونه‌های قدیمی وجود داره. خب حالا تو میخوای یکی بگیری وارد خونه‌اش میشه، قشنگ نیست تو دم در حیات، دم در خونه کات کنی تو حیات، هشتی رو حذف کردی. این پروسه رو ببینی، این هشتی هویت این معماریه، باید ببینی.
حالا فکر کن همین آدم قراره مثلا در جردن یا آفریقای فلان وارد خون در وا میکنی تو آب تو زندگی طرفی و اصلا در وا میکنی پذیرای اتاقا و همه چی جلوت. پس دکوپاشتا اصلا تغییر میکنه موضوع یکی ها، یکی وارد خونش شده. بله اینجا میخوام بگم نقش معماری چقدر مهمه توی دکوپاش کردن. تو خیلی از این فیلم اولی ها جوان ها میبینیم مسائل نیست متاسفانه. برای اینکه این بخش گفتگوم رو با آقای الوند به یه سرانجام برسونم که خودم هم دلم خنک بشه، یعنی بگم که آه اون چیزی که من تو ذهنم بود و دریافت کردم دقیق تر به این ترتیب ادامه میدم، بلا یه عالمه موضوعات مختلفی هست که به شدت هم وسوسه برانگیزه که درباره شون با آقای الوند صحبت کنیم، برای اینکه هیچکی خوشمزه تر از ایشون راجع به موضوع حرف نمیزنه. ولی این مجموعه تحولاتی که شما راجع بهش حرف زدین که یه بخشش منوط به امکاناتیه که صنعت امروز سینما در اختیار ما قرار میده، مثل حوزه دیجیتال که فرمودی، مثل خیلی چیزهای دیگه، شما بهتر از من میدونید یک کوچه رو قرار بود که نور بدیم یه دونه مثلا عبوری بگیریم با این آرکا و نمیدونم نورای سنگین چند کیلویی و یه حرفا، یه 3-4 ساعت تیم فنی مشغول نور دادن بودن، الان با چند تا دیدو و نمیدونم نورای کوچولو مثلا کار انقدر با سرعت پیش میره که آدم اصلا به شکل‌های جدیدی از ساختارم فکر میکنه. من همینو میخوام بگم، اون بخشی از تغییرات که وابسته به تغییر در تکنولوژی، تغییر در فناوری‌های روز، تغییر در استودیوهایی که میتونن پس از تولید یک فیلم دیگری از آنچه که ما فیلم برداری کردیم پلانش رو گرفتیم تولید کنن، ایجاد میشه، به شکل قهری این تفاوت‌ها و تغییرها مزمزه میشه و تجربه میشه. اما اون تغییر نگاهه که میتونه با خودش یک پیام جدید یا یک ساختار جدید یا یک دریچه جدیدی برای نوع دیگری از گفتگو با مخاطبانش ایجاد بکنه، و نه الزاماً روشنفکرانه و نه الزاماً اون سینمایی که به قول شما سینمای اصلی و بدنه یک سرزمین محسوب نمیشه، این نشانه های این تحول در نگاه، انقلاب در طرز تفکر و طرز برخورد با سینما رو از کجاها میشه این نشانه ها رو جستجو کرد، و آیا این نشانه ها امروز در جوانای سینما که شما میبینین کاراشون وجود داره یا نه؟ ما نکته خیلی درستی رو داری اشاره میکنی، یعنی اینکه اگر تمام این تحولات ساختاری اینا همه منجر به تغییر در ساختار میشه، ابزار چه نوری چه حرکتی چه ابزاری که مستقیما به دوربین ربط داره چه ابزاری که ایجاد لایتینگ و نور میکنه، همه دچار تحول بشه، ولی نگاهه، تلقی، نگاه و اون عنصری که محتوا رو میسازه کهنه باقی بمونه، باز اتفاق خوشایند نمیفته. نهایت ما فیلم های بد خوش ساخت پیدا میکنیم. باید یک اتفاقی در نگاه فیلمسازا به جامعه و زندگی به وجود بیاد، شکل بگیره، جور دیگر دیدن اتفاق بیفته، یه چند قدم به درون برن، یه خود لایه های پنهان روابط رو ببینن. هر شخصیتی شاید این کوه یخی ما بخشی از کرکترمون پنهانه، وظیفه فیلمساز نگاه کردن به اون بخش پنهانه. اصلا فیلمساز که تو حوزه سینمای اجتماعی کار میکنه نگاه کردن به آن چیزهای پنهانه، نگاه کردن به اون نکاتی که دیگران یا نمیبینن یا به روی خودشون نمیارن، معمولا مسئولین به روی خودشون نمیارن. مهمترین مسئلهش آمار اعتیاد و بیکاریه که هیچ وقت آمار دقیق و روشنی به مردم داده نمیشه. یاد نمونه شلا خوشبختانه داره روی زمینه کار میشه و باید به مسئولین بگیم بابت این قضیه دست رو درد نکنه. مسئله ایده که داره، به هر حال هر کشوری وظیفه داره که آمار دقیق به سازمان ملل بده که آقا من چند تا بیمار اینجوری دارم، چون یک بیمار، یک بیماری رونده است، بیماری ساکن نیست، همینجوری به این میرسه به اون میرسه و تهدید جدی برای بشریته. هر کشوری وظیفه داره. من هیچ وقت ندیدم آمار دقیق بدن آقا بابت
HIV و مثلا چقدر ما بیمار داریم، در چه مرحله هستن، چقدر شناسایی شدن، چقدر وجود دارن هنوز اینا هیچ وقت داده نمیشه. در مورد بیکاری داده نمیشه. در مورد یک مسئله خیلی ساده، ما میدونیم میانگین حقوق چقدره تو کارمندا، میانگین مخارج هم چقدره. بسیاری از آدما درآمدشون ایکس، خرجشون ایکس به علاوه ان، اون ان از کجا در میاد؟ آره هیچ توضیحی براش نیست. واقعا میگه آقا مسافرکشی میکنه، مثلا ان دومش با مسافرکشی در میاره، باقیش چیکار میکنه؟ طرف مایی 2 میلیون خرجشه، مایی 1.2 میلیون درآمدشه، این 8 تا 10 کجا در میاد؟ قطعا غیر قانونی و غیر شرعی، یعنی راه دیگه ای وجود نداره. اگه کارمند مجبور به رشوه میشه، اگه نمیدونم کاسب مجبور به تقلب در جنسی به دست من تو میده، ها این اتفاق باید بیفته. و کسی به این توجه نمی کنه که این اختلاف دخل و خرج چجوری تأمین میشه، از چه راههایی تأمین میشه، تا چه اینا مصری هم هست. یعنی بنده نشستم مثلا توی بانکی جایی یه کارمند بغل دستیم داره خلاف عمل میکنه، خوبی من به اون سرایت نمیکنه ولی بدی اون به من سرایت میکنه. جفتمون ماشین نداریم، من با مترو میرم تاکسی فلان، یه دفعه میبینم این یه پراید خرید، زود فهم کنم چه جوری این پراید خرید که من که میدونم حقوق این هم از منه، جفتمونم خانممون کار نمیکنه، این چه جوری تونست مثلا یه 15-20 میلیون جور کنه؟ کنجکاو میشم میبینم از آقای یحیوی که یه وام فلان گرفته از بانک، یه کادو گرفته، یه شیرنی گرفته. خب 5 تا آقای یحیوی پیداشه شیرنی بده، پول پراید در میاد. اینو من یاد میگیرم. متوجه؟ نکته‌ای که گفتی رو باز برمیگردم بهش. اگر نگاه ما و محتوای آثار ما تازه و با تراوت و جدید نباشد، باز اون اتفاقی که دوست داریم نمیفته به رغم تمام این تحولات تکنیک. اون یه گیر داره جواد جان، ممیزی. ببین ما چاره‌ای نداریم جز اینکه ممیزی مهربان شود با حوزه موضوعات که بهش میپردازیم. یعنی تغییر نگاهه با ممیزی یه جایی با هم دیگه. آره یعنی ممیزی باید بگی آقا یه چیز خیلی ساده، یه خانمی میخواد بره یه آپارتمان اجاره کنه، بهتر مسئول اون آژانسه میارتش توی آپارتمان نشون بده. شما این صحنه رو تو فیلم نمیتونید نشون بده، چون خانم آقا توی خونه بابا داره خونه در اتاق نشونش میده، ولی چیز دیگه ای نیومدن این تو که. این چه نگاه بیماریه که آقا دو نفر اومدن یه خونه یه آپارتمان نشون بده، این خانم بگیر حالا مثلا شوهرش الان اداره بوده وقت نداشته بیاد اینا فلان اینا، این صحنه رو نمیتونی نشون بدی. این زن و مرد تنهان، این فقط یک نگاه بیمار، مریض. اصلا خطرناکه، یادم باید خوابون بیمارستان، باید روانپزشک، روان مشاور با این حرف بزنه. این چه نگاهی تو داری به همشهریات، هموطنت میکنی؟ و واقعا این پلان اینجوری در میانه؟ بله، بله. واقعا چیه؟ تو نمیتونی یه دختره بذاری داره آموزش رانندگی، یه مرد بهش آموزش میده. و این دیدی باید یه زن بهش آموزش بده. انگار میخورتش تو ماشین دارن میرن. بابا مسئله ای نیستش. دنیا ببین کجا داره میره، ما هنوز گیر چه مسائل ابتدایی و مسخره ای هستیم تو فیلم. و بعد تعابیر شخصی، آقا یه مسئول این تعبیر رو کرده، ممکن مسئول عوض چه تعبیر دیگه بکنه. کما که خیلی فیلم ها بوده گیر بوده، مسئول عوض شده، پروانه داده، اتفاقی هم نیفتاده. مثلا فهم کردم مثلا آدم برفی آقای میر باقری اکرانشی اصلا تهرو میرزه به همینجا اتفاق هم نیفتاد، سالا توقی بود بعد اکران شد اتفاقی هم نیفتاد. یا به رنگ ارغوان حاج ابراهیم خان حاتمی کیا توقیف بود، فیلم خیلی خوبی هم بود، یکی از بهترین کارهای آقای حاتمی کیاست. بعد پروانه دادن اکران هم شد، هیچ اتفاقی هم نیفتاد. الان خانه پدری آقای کیانوش عیاری که بهترین فیلم کیانوش عیاریه توقیفه، اکران هم شد، عده‌ای معترض بودن، یعنی پروانه نمایش رسمی این فیلم از وزارت ارشاد جلد. که مسئول مستقیم حکومت در ارتباط با کار ما، وزارتخونه و نهاد دیگه حق نداره حرف بزنه، مسئول ارشاده. ما از ارشاد مجوز میگیریم دیگه، طبیعیه که مجوز نمایشمون هم ارشاد بده.
این فیلم اکران شد، کشته شد پایین و دیگه هم اکران نشد. سر یک چیزی که مثلا گفتن آقا این صحنه خشنه، این هم فلانه، این چیزی که در موارد دیگه گفته نشده. فجعی. و خب میگم آیین‌نامه رسمی نداریم که، یعنی از اون آیین‌نامه خروج میکنن، تعابیر شخصی میاد جاش. ولی برای اینکه اون فضای خلاقانه و مبتکرانه در نمیدونم در تعقیب اون نگاه‌های جدید، برخوردهای جدید با موضوعات اتفاق بیفته، ممیزی باید کمی به قول شما مهربان مهربان و سوء تفاهم‌ها بره کنار. ببین کسایی که دارن فیلم میسازن، تا اونجایی که من میدونم، من رئیس کانون کارگردان ها بودم تو تمام این 30 سال جز یک دوره، تو تمام ادوار عضو شورای مرکزی کانون کارگردان ها بودم، بازرس کانون فیلمنامه نویسان بودم، عضو هیئت مدیره اتحادیه تهیه کنندگان بودم، دو دوره عضو هیئت مدیره خانه سینما بودم، فکر میکنم مثلا با دو سه نفر دیگه بالاترین میزان خدمت صنفی رو من دارم تو این 30 سال. تو همشون چرخیدم، بودم، دیدم. بچه‌ای که دارن کار میکنن، مملکتشون رو دوست دارن، به یک اصولی معتقدن، وایسادن، دارن کار میکنن و کار سیاسی بخوام بکنن نمیان با فیلم کار سیاسی. کسی با فیلم کار... ما یه فیلمساز سیاسی داشتیم که فیلمساز خیلی خوبی هم بود، کوستا گاوراس، کنار گذاشته شد. چون میگفتن آقا، یه ده میگفتن آقا این داره برای ترویج چپ و کمونیست فیلم میسازه، یه ده میگفتن نه آقا سرمایه‌دارا فیلم پول میدن به این از این وریه. چون همیشه تو طول سیاسی همیشه هست و نهایتاً هم خیلی بقا و دوامی تو سینما نداشت. نه دیگه، آدم که زد و ساخته 40-45 سال پیش به اون زیبایی حکومت نظامی رو ساخته، چرا باید بره کنار؟ یا این گرفتاری که اکثرا کشورهای چپ پیدا میکنن، فیلمسازه برجسته شوروی سابق و روسیه هست میشن کنار میرن، چون با وظیفه دارن همراه با فیلمشون هی ایدئولوژی حاکمیت رو بگن، پروپاگاند کنن. هنرمند ایدئولوژیش مردمه، هنرمند برای مردم، آینه مردمه. حسرت ها، شکست ها، توفیق ها، همه چیه مردم باید منعکس باشه تو اثر هنری و بمونه. فیلم باید سندی از جامعه‌ای که فیلم درش ساخته میشه باشه. این تعبیر من از فیلم ساز. یه دی نشستن همیشه بچه غالب و اینا رو من میگم، این استثنا همیشه وجود داره. بچه غالب اینه، نشستن اول به میز و پست خودش فکر میکنه، میگه اگه این مجوز به یحیوی بدم شاید من اینجا بردارم. و یحیوی اون فیلمش رو نمیسازه. آقای زرقامی عزیز که من بهشون یک ارادتی دارم که این ارادت زمانی شکل گرفت که ایشون معاونت سینمایی بود و من شاهد تلاش ایشون برای فیلم های خوب بودم. یه بار به من زنگ زد، آقا 7 صبح بیا. یعنی به من زنگ زد که آقای زرقامی میخواد تو رو 7 صبح ببینه. من 7 صبح یا برای فیلم برداری میرم یا اگر پرواز داشته باشم. این 7 صبح طبیعتا اصلا من همیشه 2-3 میخوابم، ولی من همیشه 7 توقع نداشته باشیم من بیدار باشم. 7 صبح ارشاد داشتن ته میکشتن زمینو. آقای زرقامی هم با نون و پنیر و اینا و چایی منتظر من بود. صبحونه خوردیم با هم. اینو من تا حالا جایی رسانه ایش نکردم. وای البته اینو بخون. یه کاغذ آچار داد به من، نصفش یه طرحی بود طعم گیلاس آقای کیارستمی. گفت این کل سناریویی که آقای کیارستمی داده و شورای ما هم ردش کرده، جای دیگه هم باش مخالفن. چرا آقای مهندس؟ توش مسئله خودکشی مطرحه و خودکشی حرومه. گفتم این قتل الهاله، این هم تو فیلم ها قتل اتفاق میفته. خودکشی رو تایید میکنه. گفت به نظر میرسه تایید میکنه. یه خود صحبت کردی. گفتم آقای زرقامی، فلانی و فلانی در هر معاونت و هر دوره فیلم میسازن. تو دوره شما کیارستمی هم فیلم میسازه، اصلا برای شما خوبه. شما معاونت همه سینمایی، نه چند فیلم سازه خاص.
گفت من برای همین تو رو صدا کردم، چون تو رو خیلی آدم صادقی دیدم، میخوام ببینم تو اگر با کیارستمی صحبت کنی یه خود تشویقش کنی که یه کاری بکنه، ما نمیدونیم چه کاری یه کاری بکنه، من از این موقعیت استفاده کنم، پروانه ساخت اینو بدیم. ما من اونجا مادم بیرون یه راست رفتم خونه عباس چیزر تا مطرح کردم، گفت تو هم کارمند سانسور ارشاد شدی. گفتم بابا ماجرا اینه اینه، اگر تو یک تجنظری بکنی مسئله خودکشی است، حالا یه کاریش بکنی، اونا نمیگن بردار، چون سوژه اینه، یه قدم بیا پروانه ساخت گرفته میشه فلان. بالاخره دیگه گفتم خودشون تو رضایت بده، اعلام آمادگی بکن، خودشون تماس میگیرن. اعلام آمادگی کرد، من زنگ زدم به آقای زهرقامی، گفتم ظاهرا یه خورده عباس یه ذره نگفت چی کار میکنه. آقای زهرقامی بهش زنگ زد، خود آقای زهرقامی زنگ زد، قرار گذاشت با کیارستمی صحبت کردن، طعنه گیلاس ساخته شد و جایزه کن اومد برای این. فیلم سازی کرده و همروز و همچنان و فعال و با تراوت فکر میکنه، فیلم میسازه و امروز معتقده که اون جایی که در سینمای ما بیشتر از هر جایی به کمک نیاز داره، به رشد نیاز داره، اون بخشی است که محتوا و مضمون و قصه و فیلمنامه ها رو سر و سامان میده و شکل میده و یکی از مهمترین موانعی که باعث ترقی توی این حوزه است، باعث به دست آمدن نگاه جدید در این حوزه است، ممیزی های تنگ و معبرهای باریکی است که برای عبور از اونها مجبوریم خیلی از باربونه‌ای که حاصل این سفر فرهنگیه رو از دست بدیم، بیاندازیم، برای اینکه توی این باریکه غرق نشیم و سقوط نکنیم. امیدوارم که این حرفایی که با همین صمیمیت و با همین سادگی مثل یک گپ دوستانه رد و بدل میشه و شاید شما فکر کنید که این گفتگو خیلی گفتگویی نیست که من توش تلاش بکنم برای اینکه حرفای عجیب غریبی رو از جناب الوند بیرون بکشم، اما به سادگی داره به نظر من اساسی ترین موضوعات حاکم در فضای فرهنگ و هنر سرزمین ما در حوزه سینما با یه آدم صاحب نظر، صاحب کسوت، صاحب کارنامه داره. شرمندم نکن جواد. نه آخه این نکته نیست که من معرفی کنم. سیروس خان الان میگن من توی سالونی بودم داشتم راجع به موضوع دیگه گپ می‌زدم، انگار مثلا یادشون رفته بود که این یا به این بخشش یادآوری نشده بود. یکی اونجا وقتی گفتش که آقا این همونیه که فریاد زیر آب ساخته، یه دفعه سالن به هم ریخت و اورا کشیدن و دست زدن و اینا. من می‌خوام بگم من یادم نرفته، شما گفتین فریاد زیر آب سومین ساخته شما بود ولی اولیش بود که خب اولین فیلم من فیلم سنجر بود که فیلمنامه‌ای بود به نام هجله، شخصیت اصلی اسمش سنجر بود، اون موقع بعد از توفیق قیصر مد شده بود که اسم شخصیت مثلا میومد رو فیلم. به هر حال تهیه کننده میخواست سنجر باشه، ما اولین فیلممون بود دیگه، قدرم نمیرسید، شاید خودم وسوسه شده بودم نمیدونم، به هر حال اسم فیلم بود سنجر. این فیلم تموم شد، فیلم برداری، مونتاژ، دوبله، همه چی تموم شد، دیگه رسید مراحل آخر که موسیقی بیاد و اینا و قطع نگاتیو بشه و کپی چاپ بشه که تازه بدیم به فرهنگ‌هنر رو موقع برای کسب مجوز نمایش. تهیه کننده فیلم دچار مشکلات مالی شد و استدیویی که فیلم توش بود فیلم رو گران نگه داشت و این جنگ و جدال همینجوری ادامه داشت تا انقلاب شد. این فیلمش برای گران در نیومد، هیچ کس این فیلم رو ندیده، خودم هیچ چیزی از این فیلم ندارم، موقع هم ویدو اینا نبود که دارم بگیرم. فیلم بعدیم شب آفتابی بود. شب آفتابی یک موضوع یک جنایتی بود که قتل یک کسی میخواست انجام بده و به راههایی فکر میکرد که چجوری میشه از دست پلیس در رفت، چه آدرسهای غلطی از خودش بذاره که پلیس رو منحرف کنه و مثلا نفهمن که این قاتل. حتی سناریوش هم دادم یه سری مسئله داشتن، ما هم تا حدودی قبول کردیم، تا حدودی هم قبول نکردیم. یعنی موضوع اصلی نمیستم، موضوع این که یک کسی میخواد یکی رو بکشه و به این فکر میکنه که چی کار کنه دست پلیس در، چجوری ثابت کنه که اصلا زمان قتل جای دیگه ای بوده. خب اینا همه دقیق نوشته شده. اون موقع
نماینده شهربانی و نماینده به دفتر اطلاعات اون موقع سازمان اطلاعات و امنیت کشور که به اختصار گفته میشد ساواک نماینده داشتن تو شورای پروانه نمایش. یکی از اونها نمیدونم کدوم چون زیاد به ما گزارش و یا دستور جلسه رو که برای ما نمیخوندن، ولی ما دیگه انقدر هی رفتی اومدیم گفتن آقا اونا مشکل دارن. خب رو حرف اونا هم کسی حرف نمیزن. دقیقا گفته بود که این فیلم نشان میدهد، آموزش میدهد که چگونه قتل انجام دهیم و دست پلیس در اما تو تای فیلم قهرمان داستان گرفتار میشه ولی نه توسط پلیس. این فیلم توقیف شد. توقیف شد سال 54 من ساختم. سال 55 بر اثر دوستی و ارتباطی که با داروش اقبالی داشتم که خواننده مطرح و موفقی بود اون موقع، به خود جوان ها خیلی دوستش داشتم و دوستی من با داریوش به زمین های فوتبال خاکی نیرو هوایی و 400 دستگاه برمیگرده که هر دو 13-14 ساله بودیم و هر مدرسه هر گروهی وای میساد اونجا تا یه تیم دیگه هم بیان زمین و شریکی اجاره کنن یه صد و صد فوتبال بازی کنن که با مالیه مدرسه بودیم. یه مدرسه دیگه اومد که سرابتشون بهتر بود، مثلا اتوبوسی همراهشون بود، لباساشون با تعدیل شکل بود، جوراب داشتن، مال ما نه، بعضی جوراب داشتن، نداشتن، اونا همه جوراب و شورت ورزشی و خیلی جفت جور بودن. من گوشه راست بازی میکردم، تیم روبرو بک چپ و گوشه راست معمولا روبرو هم یافتن. بک چپ داروش اقبالی جوون سیاتوی بود، پاهاشم اینجوری بود که من تو فیلم فریدیلا اصلا پاهاشم نشون میدادن، به خدارات پرانتزی داشت انگار که راشیتیلت بره. یادم نمیره این یه خود خشن بازی میکرد و یک لقدی به من زد که من به خاک و خون کشته شدم، همون زانوم اصلا خیلی وضع بعدی من رو بردم بیرون زمین و این از معلم ورزششون که سرپرست تیمشون بود من دیدم که خواست که اونم بیاد بیرون که به من برسه. واقعا پای من رو پانسمان کرد. خیلی صحنه هندی و عاطفی بود. ما هم رفیق شدیم. در برگشت که ما هم سوار اتوبوس اونا شدیم. اتوبوس میاد میدون بارستان دیگه، همه این ور اونم میگن که ما میرفتیم سرچشمه رو پایین و به هر حال میرفتیم جنوب شهر. اونا مثل که مثلا طرفای مثلا جایی که بودن احتمالاً بین جمهوری الان و مثلا خیابون مثلا انقلاب اونجاها بود که اونجا بالا شهر تلقی میشد دیگه. من تهران دارم میگم که بالا شهرش خیابون انقلابه، پیچ شمرون بالا شهر بود اون موقع. تو میدونی بچه اسم سید خندان سید خندانه؟ نه. به پیچ شمرون کرایه ها سوار میکردن میبردن شمرون، تابستون ها که زیاد میرفتیم گردوی چیزی بلا. به قول معروف همین خیابون شریعتی که جاده قدیم شد رو همین بعد شد بعد. همش هم دار و درخت باغ و جنگل و پیچه امرو سوار میشتیم. میرسی به یه محبته ای که محبته ای بود این ور تپه بود دست چپت، دست راست یه خیابون خاکی دراز بود که الان رسالته، اون محبته هم الان سید خندانه. اونجا کرایه ها وای میسدن، یه بریک میدن، یه چایی میخوردن. صاحب قهوه خونه یک سید خندرو و مهربان و شیرینی بود. به اسم اون الان اسم اینجا سید خندانه، منظور اون سید خندرو که صاحب قهوه خونه بود. از اونجا به بعد باز یه سری خرابه و اینا بود، با آقا شروع میشد از زرگنده ای که الان دفتر شما توش هست، پلاتوی شما اینجاست و قلهک، بعد میاد این وقتر میری اختیاری و فلان، همه باقات تا میرسی به باغ شهر که میشه دزاشیب و شمرون و اینا که دیگه منطقه تجریش شد. داروش اینا مال منطقه‌ای بودن که به بالا شهر نزدیک‌تر بود. هفته دیگه باز ما آموقعی که فوتبال تموم شد و این سوار اتوبوس شدیم، دوستای خودش تشویق کردن که این بخونه. این صدای خوشی هم داره. خیلی جنس صدا و خوندنش یادمه به عماد رام نزدیک بود و داروش رفیعی. داروش رفیعی هم خواننده مورد علاقه‌اش بود. ولی اون موقع عارف خواننده روز بود. آها داروش هم از عارف یه چیزی خوند. آره از عارف اون شعر
دریاچه نور رو خوند که ترانه بود که موقع خیلی گرفت. ترانه مال پرویز وکیلیه که همراه با بیژن ترقی و تورج نگهبان ترانه سرای موفق دهه چهلن که جاشون دهه پنجا اردلان سرفراز و ایرج جنتی عطیه شهریار قنبری میگیره. اینا سه ترانه سرای موفق دهه پنجا، اونا دهه چهل و سی و چهل باز پرویز وکیلی و بیژن ترقی که خیلی از شعرهای قوی خواننده های ما رو تو دهه سی و چهل مثل بیداد زمان مرز اینا هم مال اونا یا بیشتر پر آهنگ هایی که مهندس همایون خرم ساخته، تجویدی ساخته، اینا شعرهای اینا این خوند و ما هم خیلی حال کردیم و فلان و باز جمعه بعد باز دو مرتبه ما با هم فوتبال بازی کردیم و این دوستش خواننده بشه، من دوستش هم کارگردان بشم. حالا دقیق سال یادم نیست، احتمالا سال 43 باید باشه این سال. سنتون چقدر با هم فاصله داشت؟ یک روزی. تو یه روزی؟ ما یه روز به دنیا آمدیم. هر دو یه روزی تو 11 بهمن 23. شاید داریوش دو سه روز با هم تفاوت داشت. تا اونجایی که من یادم هر دو 11 بهمنیم. شاید اون مثلا 13 14 بهمن باشه. ولی هر دو متولد بهمن 29ایم. من باور کرده نیست ولی حقیقت داره، من 65 سالمی هم شما نشستم. خب اینا اون علاقه من به موسیقی و ترانه و علاقه اون به سینما به عنوان جوان تماشاچی و فوتبال، این یه چیزای مشترک بود بین ما. گره خوردین؟ آره. خیلی هم بچه محجوبی بود، واقعا چشاشو نمیتونست باز بذاره بخونه. میگو اگه این کافه و کاباره چراغ روشن باشه مثلا نمیتونم بخونم، اگه من پشتم بکنم خجالت میکشم. همین سادگی. بعد دو سالی با هم دوست بودیم، همدیگه رو گم کردیم دیگه. دیگه اون مدرسه ما رفتیم و دیگه به طبون چون چیز اون عنصر ملاقاتی ما زمین های خاکی فوتبال بود. سالها بعد که دیگه این خواننده هر حال داشت میشد حالا و من هم دیگه داشتم می شدم، حتی اون خب خیلی معروف شد و حالا کارگردان شدیم و اینا، همدیگه رو دیدیم و تا بالاخره اون و بهروز بهنژاد که رفیق صمیمی اون بود با من هم خیلی دوست بود، از بازیگرهای خوب تئاتر و سینمای ما بود، اینا اومدن سراغ من و پیشنهاد یک فیلمی رو دادن که حالا چی هرچی به دلیل مالی گفتن کسی هست که حاضر سرمایه بذاره و اینا بازی کنن. اما اولا فهمیدم در همه، یعنی داریشو بردارم باید بنجادم بردارم. من یک طرحی داشتم، طرح رو تعریف کردم، پس این در رفتیم بیشتر سرمایه گذار و بالاخره اون مجوز تهیه کنندگی نداشت اون آدم. من اون ملاقات ایجاد کردم بین اون آقا و جورک که مجوز تهیه کنندگی داشت. سه چهار تا تهیه کننده داشت فیلم فرهاد زیرآب، یعنی اون آقا بود با شرکت پاناسید، خود شرکت پاناسید، آقای زریباف، نورسته جورک سهامدارش بودن. و به هر حال یه نکته بگم از فرهاد زیرآب خیلی جالبه. من تا وسط های فیلم نمیدونستم تهیه فیلم چی خواهد شد. یه طرح چند صفحه‌ای هم به همه داده بودم، هم به مرور می نوشتم و می گرفتم. وسط فیلم فکر کردم فینال فیلم این بشه که بهروز بهنژاد و اون دختر که خواهر داریوش است تو فیلم در واقع مرتضی و مریم با هم ازدواج کنن، عزت تو بغل اون آذر یا فاتی که خانم تاییدی نقش بازی میکنه. خانم تاییدی هم از بازیگرهای برجسته موقع خودش بود، قبل از فرهاد زیرآب هم فیلم خاک آقای کیمیایی رو بازی کرده. بگم داریوش میمیره تا فیلم، ما گفتیم و اینا به گوش تهیه کننده ها رسید، فیلم برداری متوقف کردن، من صدا کردن، دو سه تا فکر جلو من نشستن، محاکمه هستن که آقا ما این فیلم رو برای عید داریم میسازیم، قراردادش هم با گروه سینمایی بستیم، آرتیست اولش رو نکشیم، این نباید بمیره، این عید و فلان. ما هر دلیلی آوردیم اینا فیلم ها نمیرفتن. آخر یک چیزی گفتن، گفتم بعضی ها رو مردم ناکامیشون رو دوست دارن، بعضی ها رو کامیابیشون رو دوست دارن.
اگر قرار بود این داماد بشه و اینا باید چهار تا آهنگ 6 و 8 ش فروش می‌کرد و این تیپی می‌خوند. این هر چی خونده هجران و ناله و غم و اندوه و این اصلا بهش میگیم حوزه ملانکولی دیگه. ملانکولی همه حساییه که مربوط یعنی تو این دایره میگنجه، یأس، غم، ناراحتی، افسردگی، اینا میگن آقا این ملانکو باز خوبیه، ملانکولیسم خوب منعکس میکنه تو نگاهش، تو چهرهش، تو بازش. گفتیم آره این اتفاقا اگه داماد بشه من بذارم مثلا کراوات زده داماد ممکنه قشقش مردم بخندن، ولی اگه بمیره ممکنه بیان یه دور دیگه زنده بودنش رو نگاه کنن. این مرگ ممکنه تاثیر بذاره، بیان دو مرتبه فیلم ببینن و آهنگاشو ببینید، فضاشو ببینید، چهرهشو ببینید. و بعد اصلا این دوتا به هم نمیخورن تو فیلم. اصلا اون زنه بزرگتره به لحاظ سنی از این. اصلا عشق عشقی نیست که فیلم تاییدش بکنه، فیلم اون عشق رو تایید میکنه، اون عشق هم به ازدواج منتهی میشه. قبول کردم با همون فینالی که من میخواستم ساختم و گرفتم. و فیلمی که الان دست من خارجه، بعضی فیلم ها هستش که مال مردم دیگه، مثلا گوزنای آقای کیمیایی که به نظر من بهترین فیلم ساخته شده تو تاریخ سینما ایرانه، بگیم مال آقای قیصر مال آقای کیمیایی نیست، مال مردمه. فیلم باشو مال مردمه، فیلم ناخدا خورشید مال مردمه. خیلی فیلم ها داریم که این دیگه انقدر رفته و جاودانه شده. تو اون ورش هم داریم گنج قارون حالا مردمه. ما پیروز رفته بودیم تشییع جنازه و تدفین زنده ها داوود رشیدی. خب وقتی میدید قطعه و نرمندار نمیتونی سری رد چی فلانیه اون دوستته، اون رفیقته، اون اصلا موسیقیدانی که دوستش داشتی، اون خانگی دوستش داشتی. از اون اول هم یه صدا میومد علی بیغم اومده یک داشت میخونه، میدیم سر خاک مرحوم فردین یکی نشسته داره میخونه، یه عده‌ای هم دورش جمعن، انگار مثلا دیروز این مرده. اون بگه مال مردمه، مثلا ممکنه خانواده مرحوم فردین ممکنه زیاد نرن سر خاک، ولی یه عده‌ای هر ساعتی شما بری اونجا نشسته یه علی بیغمی داره میخونه. آره دیگه، اون جوونیشو پایین داده و با این بوده و با قول شهریار میگه نازنین ما به ناز تو جوانی داده این دیگر اکنون با جوانان ناز کن با ما چرا. یه عده سالهای خوب زندگیشون رو با این آدم ها خاطره دارن، با ویولون پرویز یا حقی خاطره دارن، با نمیدونم شعر فلانی، با برنامه تو، برنامه اون، فیلم من. و اینا رو نمیشه به این راحتی هم مردم گرفت. نمیشه مردم گفت آقا فردین رو دوست نداشته باشی مال اون رژیمه. این حرفا کدومه؟ مردمی که دوست دارن، اونی که رفت و دل مردم رو نمیتونی دل آدم ها رو نمیتونی تو سانسور کنی. میگه دست من و تو نیست. و خوبه که هنرمند جاش تو دل مردم باشه، اون جایگاه رفیع آدمی که کار هنری میکنه، چون صاحب اول آخرش اون تماشاچی است، بعد از خدا اونه. تموم شده رفت. بعد یه گفتگوی جدی و مفصل و خیلی به قول شوخی آقای الوند با من که بعضی وقتا سوالای من گنگ و نامفهوم میشه و به نظر میرسه که خیلی قامز و پیچیده یا سطحش به شوخی آقای الوند سطحش میره بالا، این خاطره دلچسب دوست داشتنی از حال هوای تولیده یه اثر از همین جنس اثرها که میره تو دل آدم و دیگه نمیشه آوردش بیرون رو با هم دیگه شنیدیم، اونم با این نقل اورجینال دست اول سر خرمن خوشمزه. به نظرم دیگه یادتون نمیره. امیدوارم این هدیه و پیشکش ما رو پذیرفته باشیم و این گفتگوی این هفته ما برای شما هم جذابیت هایی داشته باشه، هم رفقایی که سینما براشون دغدغه است و به مسائل سینما نکته سنجتر و ظریف‌تر نگاه می‌کنن، همون کسایی که از سینما سرگرمیشو دوست دارن، از سینما ستاره هاشو دوست دارن، از سینما نام هاشو دوست دارن و با لحظه هایی با این نام ها زندگی کردن، با این آرتیست ها زندگی کردن و خیلی قصد برخورد روشنفکرانه ای هم با سینما ندارن. امیدوارم هر دوی شما بیننده این گفتگوها باشید.
متشکرم از توجه شما و یه دنیا ممنونم از آقای علوی. منم تشکر میکنم از شما، همه دوستایی که دارید زحمت میکشید. اگر خودتون کارتون رو دوست داشته باشید، مطمئن باشید اون کار خوبه. یعنی کاری خوبه که آدم خودش در درجه اول دوست داشته باشه و با خودش البته صادق باشه. خیلی ممنونم از شما، خیلی ممنونم که برای ما وقت مفصل گذاشتید. دیرم شده، باید برم خارج. زنده باد شما، بیشتر مزاحمتتون برم. موفق باشید. متشکریم از شما که ما رو تعقیب میکنید، پیام بهمون میدین، کامنت میذارین زیر ویدیوهامون. متشکریم از آپارات که فرصت پخش این گفتگوهای آپاراتچی رو ایجاد میکنه، از آیساموبل که دکوراسیون و مبلمان ما رو تامین میکنه، و امیدوارم که توی این فضای جدید هی جا بیفتیم و هی خوشگلتر و مرتبتر خدمت شما باشیم. ممکنه هفته آینده برنامه نداشته باشیم، برای اینکه کمی به فضای برنامه‌مون رسیدگی کنیم. ضمناً جشن خانه سینما رو در 22 شهریور ماه قرار است و بناست که از آپارات به شکل زنده ما پوشش بدیم. روز ملی سینماست. بله، بنابراین یه دورخیز مناسبی هم برای هفته آینده و برای جشن خانه سینما خواهیم داشت. اونجا کنار اتفاق، کنار فرش قرمز، نزدیک استیج با هنرمندای محبوب شما و سینماگرای موفق کشورمون گفتگو می‌کنیم. متشکرم که ما رو می‌بینید. خداحافظ.